این عرض میکنم بحثم تمام. یکی از شاگردان مرحوم آیت الله حاج حسن علی نخودکی اصفهانی که خب ایشون کما بیش بسیاریتون میدونید از عرفا و بزرگان کم نظیر شیعه بوده، از شاگردان ایشون که 8 سال پیش ایشون ریاضت کشیده و به هر حال تربیت شده. ایشون رو مرحوم آیت الله بروجردی خیلی دعوت میکرد به مجلسش. گفتن مجلس آقای بروجردی وقتی میرفت از اول تا آخر مجلس معمولا شونه ها بود که تکون بود، یعنی خیلی حال خوشی تو مجلس بود و خیلی مورد استفاده بود منبرش. یه مرتبه آیت الله بروجردی آخر جلسه ایشونو کشید کنار، گفت فلانی چرا منبر شما جوری هست که از من بروجردی مرجع تقلید علل اطلاق شیعه از من گرفته تا یه فرد عامی همه استفاده میکنن، چه خاصیتی تو منبر شماست؟ او اول گفت حاج آقا خب لطف خداست. های بروجردی گفت لطف خدا و اینا رو میدونم، نه حالا اون چی هستش؟ یه سری تو کار شما هست. گفت حاج آقا واقعش من یک اتفاقی برام رخ داده، شاید او باشه. شب جمعه من سامرا بودم، شب جمعه سامرا بودم. این قضیه مال بالای 60 سال پیشه، چون خود مرحوم آیت الله بروجردی سال 1340 از دنیا رفت، یعنی حدود 60 و مثلا 1 سال پیش. این مال بالای 60 ساله. گفت شب جمعه من سامرا بودم، حرم خلوت بود، حرم عسکریه. صلوات عنایت بفرم. حالا حرم خلوت بود، من دیگه درها رو میخواستن ببندن. و بدونید از قدیم الایام تو سامرا معمولا هم اهل سنت به هر حال بیشتر بودن، الان هم همینجوره، سامرا معمولا سنی نشین، هم خدام حرم عسکریه این اهل سنت بودن. درها رو میخواستن ببندن، درهای حرم. من پول زیادی دادم به خدام و ازشون درخواست کردم که بذارید من بمونم، شما درها رو ببندید برید، من کاری نمیخوام بکنم که، درها رو ببندید برید. قبول کردم. من موندم و رفتم کنار ذریح، هیچ کسی نبود دیگه، رفتم رو فرش نشستم. مهمان امام عسکری علیه السلام و پدرش امام هادی علیه السلام و مادر امام زمان حضرت نرگس سلام الله علیها رفتید دیگه اونجا. بگه نشست. عرب‌های اصیل 2 تا خصلت دارن. یه خصلتشون این هستش که اگر شما مهمونشون بشی، سفره رو که پهن کردن، سر سفره غذا رو که آوردن، تو اگه بگی که من از این غذاتون نمیخورم تا یه کاری، یه حاجتی، یه کاری من دارم، کار من را بندازید، حتما کارتون رو را میندازن، برای اینکه نخوردن غذا رو توهین به خودشون میدونن. کارتون رو را میندازن که از غذاشون بخور. یک. دومی که اگر شما خونه پدر یک عربی بری و بگی به حرمت پدرت که من اومدم خونش، کار من رو را بنداز، حتما کارت رو را میندازن، چون بی احترامی میدونن که به پدرشون که تو خونه پدر رفتی را انداخت، کارت رو ننداختن. من کنار ذریح نشستم، گفتم یا صاحب الزمان، من خونه پدرتون اومدم، امام عسکری علیه السلام و جدتون امام هادی، اومدم خونه ایشون، فرش پدرتون نشستم، حاشا به کرمتون اگر حاجت من رو ندید. حاجتم اینه که میخوام خدمت خودتون برسم، میخوام خدمت خود. شروع کردم اشک ریختن، گریه کردن، حال خیلی خوشی داشتم. سحر بود، میگه دیدم از باب القبله با اینکه درا قفل بود گویی خورشید وارد شد. من شوک شدم، اصلا نمیتونستم بلند شم. حضرت تشریف آورده بود، ابهت امام زمان من رو گرفته بود، اصلا نمیتونستم بلند شم. حضرت تشریف آوردن، او به من ابتدا سلام کرد، من جواب سلام آقا رو دادم. حضرت فرمودن که یه چیزی از ما بخواه. گفتم آقا سلامتیتون رو. فرمودن خیلی خوب، یه چیزی از ما بخواه، شما تو خونه پدرم اومدی. گفتم آقا فقط سلامتیتون میخوام. برای بار سوم حضرت فرمودن که شما مهمان ما هستی، یه چیزی از ما بخواه. گفتم یا صاحب الزمان فقط سلامتیتون رو. حضرت یه لبخندی زد، فرمود گدایی هم بلد نیستید، ما خودمون بهتون میدیم، ما به تو علم میدیم. آقای بروجردی، این که میبینید احیانا منبر من رو شما میفرمایید مثلا مفیده، علمش رو امام زمان داده، علمش رو امام زمان علیه السلام داده.
گدایی در میخانه طرفه اکسیری است که گر عمل بکنی خاک زر توانی کرد.